سرود شعر اسراز اقفانی. گاه دلگیر است باز کوه و دره اندوه گران دارم. کوه انگاری که دلگیر است، دره پنداری که خاموش است. باز سهراب به خاک افتاد، باز تخمینم سیاه‌پوش است. زخم این سهراب از شمشیر رستم نیست، دشمن این پهلوان دیو است آدم نیست. که سگوی توس اگر می بود، مویه ها می کرد و خون از خامه می بارید. داستان کشتن سهراب را این بار طرح تازه می بخشید. ای بلوط سخت جان، ای قهرمان، ای مرد، من نمیدانم چه صبح از نشیب دره ها افراختی قامت. ای نمود است کاپو، ای سراپا استقامت. قصه ها و غصه هایت را گرچه از نزدیک نشنیدم، لیک دردی را که تو فریاد می کردی من به چشم خویش می دیدم. صبح میلادت به یادم نیست، شام مرگت لیک از یادم نخواهد رفت. مرد در دنیا نهادی گام، مرد در دنیا نهادی گام، زیستی چون قهرمان خواشنام. جان به سنگر باختی چون مرد در فرجام. اینک اکنون شربت جام شهادت نیز نوشت باد، شربت جام شهادت نیز نوشت باد. بر لب هر سبزه، هر گل، هر قناری، جاودان جاری خروشت باد، جاودان جاری خروشت باد.